در این قسمت برنامه آهنگی داریم از کاسلی اکبرپور به نام گیش دمرده. گیش دمرده به گیلکی عروسی که در آب مرده معنی می دهد. نام این آهنگ از رودخانه‌ای به همین نام در سیاه‌سل استخر سیاه گرفته شده است. این دهکده در 5 فرسخی شمال شرقی رشت کنار دریای خزر قرار دارد. میگویند عروسی را سوار بر اسب به آیین محلی به خانه داماد می بردند. وقتی از رودخانه می گذشتند پل فرو ریخت و عروس در آب غرق شد. از این رو نام آن رودخانه را گیش دمرده گذاشتند. این داستان هنوز بر سر زبان هاست.